کاغذ بی خط ندارد قصه ای از ابتدا. خط و رسم و رنگ دارد، نقش و پیغامش ادا. در سکون بی تلاش از ارزش افتد هر سخن، جز سکوتی کآورد امکان تأویل ندا. برگ زرد شاخه در پاییز بختش روشن است، عاقبت در بی نشاطی از درخت آید جدا. کوشش آور زندگی را، نقشی از اندیشه زن، سستی جان و تنت با سعی و تدبیرت زدا. کشتی از دریا و طوفان ناخدا خواهد به خود، ورنه در ساحل نه وقع از اوست نه از ناخدا. رو از راهی که داری، پای خود را پس مکش، مبتدی ماند کسی کو ترسش آید مبتدا. عقل و عشق آور به تفهیم خیال و فعل خود، کن به فکر و حس روشن در حیاتت اقتدا. بعد از آنت بی هراس از هر خطر ره پیشه کن، در مسیری کو برد بر غایتت تا بر خدا. شو طراز راه سالک تا به اسوارت شود، پیرو اندیشه بی نقص تو شاه و گدا. خاصیت خواهی بگیرد جان به قصد خویشتن، با درایت پیشگی شو مردمان را مقتدا. زندگی چون خود طریق مقصد فهمیدن است، طالبم در فهم و سعی فهم جان دارم فدا.